به خاطر دلایل قانع کننده مامانت. اما آخه این چطور ممکنه؟ نه خیر، این درست نیست مامان. ما از کجا بدونیم اون کیه؟ از کجا آمده؟ از ظاهرش مشخصه چجور آدمیه. دیدی که بهت کمک کرد و به خاطر یه دختر غریبه حتی از جون خودش گذشت. پس فکر کن وقتی مسئولیت محافظت کردن از یه دختر رو به عهده بگیره، اون وقت چه کارایی میتونه انجام بده. من همه چی رو واضح برات توضیح دادم. هیچ چیزی اجباری نیست دخترم، تو خوب میدونی. بهتر فکراتم بکنی. من بدون رضایت دخترم مطمئن باش که هیچ کاری رو انجام نمیدم. باشه.